سرکه یه مایع ترش و خوش‌طعم برای غذا نیست صرفاً. سرکه یه خاصیت پاکسازی عمیقی داره تو دنیای ماورایی و انرژیایی و همونطور که تو دنیای فیزیکی میتونه چربی ها و رسوبات رو به شروع ببره، تو دنیای ماورایی و انرژیایی هم میتونه روی حاله بدن اثر بذاره و همچنین حتی فضا رو هم در واقع پاکسازی بکنه. حالا به نظرتون چرا سرکه اینقدر قویه و اینقدر توصیه شده؟ اصلا یکی از ابزارهای خیلی قدرتمند مدیومیه و خصوصا برای پاکسازی هم خیلی کاربرد داره. علت اصلیش اینه که سرکه خاصیت برش دهندگی انرژی داره و مثل یه تیغ نوری انرژی های مزاحم، انرژی های منفی رو از حاله یا محیط به راحتی میتونه جدا بکنه و از بین ببره. سرکه فرکانس خیلی تیزی داره و موجودات تاریکی یا انرژی های سنگین اصلا باهاش نمیتونن بسازن و در واقع مثلا میتونن نابودشون بکنن. اما بی معطلی بریم سراغ روش های پاکسازی با سرکه. اول بریم سراغ پاکسازی خونه. برای این کار شما میتونید یه سطل آب تهیه بکنید و بهش مقداری سرکه اضافه بکنید و با اون سطل آب و سرکه زمین رو طی بکشید، خصوصا گوشه ها و کنج ها. چرا؟ چون این نواحی انرژی منفی بیشتر جمع میشه و ورود موجودات منفی از کنج ها و گوشه هاست در داخل خونه ها. و بعد از اینکه این کار رو میکنید حس میکنید که واقعا خونه خیلی سبک شد، اصلا حس میکنید که انگار داری راحت‌تر تو خونه نفس میکشید و یه تجربه خیلی فوق‌العاده‌ایه. خصوصا افرادی که حس میکنن خونه هاشون سنگینه این کار رو انجام بدن و قبلش هم حتما اعلام بکنید که من میخوام سرکه بریزم روی کف خونه یا توی این ناحیه، اگر موجودی هست حتما از اینجا بره و اینو 3 بار حتما تو خونه اعلام بکنید تا یه وقت خدای نکرده در واقع موجوداتی که حالا مزاحمت برای شما ندارن و اونجا ممکنه خونهشون باشه مشکلی پیش نیاد. یه مدل دیگه حصار کردن خونه، در واقع حصار کردن ماورایی خونه با سرکه اینجوریه که شما میایید جلوی درب، خب یعنی از داخل جلوی درب ورودی یه سری موجودات تاریکی رده بالا از درب وارد میشن. شما میاد چیکار میکنید؟ قطره قطره سرکه رو میریزید و اعلام میکنید که من این خونه رو حصار کردم و هیچ موجود مزاحمی نباید بتونه از این حصار رد بشه. متوجهید؟ موجود مزاحم بگید دوستان، موجود تاریکی نگید، موجود مزاحم بگید. میدونید چرا؟ شاید حالا این بحث خود عمیق باشه، جاش نباشه من اینجا بهتون بگم، ولی خب یه سری هستن، یه سری موجودات هستن به اسم اماره مکان که اونا خب ممکنه موجود تاریکی باشن ولی خب در واقع مشکلی اصلا برای شما ایجاد نمی‌کنن یا هیچ ضرری هم برای شما ندارن و به این ترتیب اعلام بکنید خیلی بهتر. اما میریم سراغ پاکسازی بدن. پاکسازی بدن با سرکه روش‌های مختلفی داره. به طور کلی شما میتونید هر وقت که احساس کردید جایی بودید که انرژی منفی بالایی داره یا حس کردید یه مقدار سنگین شدید، حالا نه به اون شدت، میتونید مثلا این مقدار سرکه رو به صورت پشت گردنتون بزنید، البته با آب و مخلوط آب و سرکه، و حالا 1-2 دقیقه هم باشه و بشوریدم کاملا اوکیه و مشکلی هم برای پوستتون هم پیش نمیاد. البته کسایی که حساسیت ندارن دیگه. یه مدل دیگهش مثل دوش انرژیایی میمونه، یه حمام سرکه بهش میگم. من قبلا در مورد دوش نمک توضیح داده بودم، یه ویدیو جداگونه هست تو کانال تو این زمینه که میتونید ملاحظه کنید و فوق العاده است برای پاکسازی. به اون دوش نمکتون میتونید یه مقداری در واقع سرکه هم بزنید، یعنی در زمان انجام دوش نمکتون و موقعی که نمک میزنید یه خورده سرکه هم میتونید رو بدنم بزنید، دیگه خیلی عمیق میشه و فوق العاده است این مدل پاکسازی. دوش سرکه مثلا کسایی که حالا خونه‌شون وان دارن میتونن یه مقدار سرکه تو آب بریزن برن تو وان بشینن، فوق العاده است، بهترین حالتش اینه. افراد دیگه هم میتونن توی اون لگنی که میخوان باش حمام کنن اول مقدار آب بریزن و بعد سرکه بهش قاطی بکنن و آروم اون سرکه رو روی خودشون بریزن. فوق العاده است. سورای ناس و فلق هم اگر همراهش بخورید بسیار فوق العاده است برای پاکسازی، نه اینکه دوستان روی اون آب بخونید و بعد بریزید روی خودتون. همینجور در حین پاکسازی که دارید اون آبو میریزید این سوره ها رو بخونید. بهتون گفتم اگرم با اون دوش نمک مخلوطش کنید که دیگه نور علی نوره. سعی کنید سرکه رو به نواحی پشت گردن، سینه ها، دست ها، این مقداری صورت، پیشونی، این ناحیه فوق العاده است
برای پاکسازی و خیلی خیلی سبکتون میکنه و این نوایی رو حتما فراموش نکنید. کسایی که نوایی از بدنشون درد داره و انرژی منفی زیادی اونجا تجمع پیدا کرده یا اون ناحیه دچار مشکلاتی هست، فوق العاده است اگر یه مقداری با پارچه و سرکه اون ناحیه رو بشورن. البته زیاده روی نکنید با در واقع این مدل شستشو. یک بار با سرکه باشه، دفعات بیشترش رو میتونید با در واقع با نمک انجام بدید، با نمک پاکسازی انرژیایی بکنید. حالا علتش رو جلوتر خدمتتون عرض میکنم. همونطور که بهتون گفتم سرکه اینجوری نیست که فقط برای پاکسازی باشه، خیلی کاربردهایی داره که خیلی انرژی کارها، خیلی مدیوم ها هم استفاده میکنن ازش. و شما مثلا میتونید مهرتون یا تصفیه‌تون رو با سرکه یه بار آغشته بکنید تا قشنگ پاکسازی بشه، تمیز بشه. اگر از جایی مثلا تازه دارید تهیه میکنید یا هر ابزاری که تو خونه دارید رو میتونید با یک دستمال آغشته به سرکه یه پاکسازی عمیق انرژیایی بکنید که و البته اینم بهتون میگم حافظه انرژیاییش هم پاک میشه با سرکه. پس فوق العاده است. اگر که به وسیله مشکوکید یا حس میکنید که از خونه سنگینی اومده یا خصوصا کسایی که وسایل دست دوم زیاد میخرن، حالا احتیاج دارن به وسایل دست دوم از سمساری یا هر جای دیگه تهیه میکنن، حتما یه بار با دستمال آغشته به سرکه اون رو تمیز کنید. دوستان معلوم نیست تو اون خونه چه اتفاقاتی افتاده یا افراد اون خونه چه انرژی از خودشون ساطع میکردن و خیلی مهمه که این موارد رو رعایت بکنید تا انرژی های منفی کمتر وارد محیط زندگیتون بشه. اما شاید براتون سوال شده باشه که سرکه سیب مصرف بکنیم یا سرکه انگور تو این زمینه و من ندیدم کسی در مورد این مسئله خیلی صحبت بکنه. تفاوت بزرگی دارن این دوتا و مهمه که بدونید که از چه سرکه استفاده بکنید. سرکه انگور فرکانسش یعنی فرکانس پاکسازیش خب خیلی قوی تره، خیلی عمیق تره. توی منابع اسلامی هم منظورشون از سرکه که گفتن سرکه انگور بوده و برای پاکسازی های عمیق سرکه انگور باید مصرف کنیم. سرکه سیب در واقع اونم قویه متا خب اثرش ملایم تره. برای کسایی که تا حالا با سرکه پاکسازی نکردن میتونن با سرکه سیب شروع بکنن. سرکه انگوری مقداری تیزتر و قوی تره و خب انرژی منفی سنگین تر یا محیط های خیلی سنگین تر رو در واقع اوکیه. ببینید افراد عادی هم میتونن از سرکه انگور استفاده کنن ولی من دارم قدرتش رو میگم. مثلا برای پاکسازی حاله سرکه انگور خیلی سریع و قوی عمل میکنه ولی سرکه سیب خب یه مقدار ملایمتر و نرمتر هستش. سرکه سیب بیشتر برای پاکسازی انرژی منفی و در واقع سبک روزانه متوجهید انرژی منفی روزانه رو تخلیه بکنه، ولی سرکه انگور برای موارد پاکسازی هایی که کسایی که خیلی سنگینن یا کسایی که اذیتن کلا خب سرکه انگور براشون انتخاب بهتریه. ببینید دوستان اگر فراموش کردم بگم خب یکی از روش‌های اصلی پاکسازی همینه که شما مخلوط آب و سرکه رو بنوشید. حالا اگر روش هم آیات قرآن خونده باشه که خب فوق العاده است و برای قطع اتصالات موجودات تاریکی همچنین افزایش انرژی توی بدن فوق العاده است. ولی خب حالا ممکنه که یه سری با معده‌شون در واقع سازگار نباشه. خلاصه رعایت بکنید دیگه، خودتون با کم شروع بکنید که وقت اذیت نشید. یه نکته هم بگم برای مدیوم ها و این نکته خیلی اونا رو ممکنه سردرگمی در بیاره چون مدیوم ها معمولا با سرکه زیاد کار میکنن. ببینید دوستان موجودات نورانی هم از سرکه دوری میکنن، متوجهید؟ علتش چیه؟ علتش اینه که ببینید سرکه از عنصر آتش و آبه، خب یه انرژی خنثی و تیزی داره. حتی موجودات نورانی اون یا اصلا موجودات لطیف، جنس انرژی لطیف، خب حالا هر مدل از موجودات نورانی اینها هم اذیت کننده است براشون سرکه، یعنی قدرتشون رو کم میکنه، نابودشون نمیکنه مثل تاریکی ها ولی قدرتشون کم میکنه، مثل حالت خنثی کننده داره انرژیش براشون. خب به خاطر همین اینا هم از سرکه دوری میکنن و اینجور نباشه که حالا به اون موجود شما شک بکنید یا مثلا حالا روش های دیگه هست برای حالا تست کردن اون موجود و اینکه مطمئن بشید، ولی این روش خیلی نمیتونه دقیق تعیین بکنه. چرا؟ چون اونها هم واقعا از ارتعاش تند و تیز سرکه اذیت میشن. پس اینا رو در نظر داشته باشید و حالا دیدم چون اینجور نباشه که
به اون بنده خدا بخواید در واقع زنین بشید. در مورد خوراکی های دیگه مربوط به پاکسازی که خب خیلی هم دم دستن و تهیه‌شون هم راحته، من ویدیوهای مختلفی تهیه کردم و انشالله دارم تهیه میکنم. اونا رو هم ملاحظه بکنید تا در کنار هم یک پاکسازی بسیار قوی و عمیقی رو انشالله تجربه کنید و خیلی خیلی سبکتر بشید. انشالله در پناه خداوند باشید. ممنونم از حمایت هاتون. فعلا خدا نگهدار.